میهمان این ساعت برنامه همصدایی جناب فرهنگ هلاکویی هستند که همه شما با این چهره آشنا هستید. خیلی خوش آمدید. بسیار سپاسگزارم از دعوتتون. خدمت شما و بینندگان خوب و عزیز سلام عرض میکنم. من حرفی ندارم، فقط بجزبید به یه نکته اشاره فرمودید. من هر برنامه فرمت خودش رو داره. معلومه که من در برنامه رازها و نیازها برنامه پرسش و پاسخه، در آغاز اعلام میکنم دوستان خوب عزیز پرسشاشون رو مطرح کنم من جواب نه، اما گفتگوی با شما ابدا پرسش و پاسخ یا مصاحبه نیست، در حقیقت نوعی گفتگوست. و تازه من بیشتر خوشحال میشم که از تالی صحبت کنید تا بنده بتونم یه مقدار عیبم رو پنهان کنم، چون من پند سعدی رو در ذهن و ضمیرم دارم، تا مرد سخن نگفته باشد عیب و هنرش نهفته باشد. هنری در کار نیست، پس بنابراین همون دوستان متوجه شدید اول... چجوری نعل وارو رو زدن اختیار... با چه مهارتی. نه من میخوام بگم که من از شنونده عزیز یا بیننده ارجمندی که گله کردن اصلا راضی نیستم. اگر اجازه میدادن که پس تالی صحبت کنین کار بهتر بود. دیدید که اولین بازی رو شما در همون چارچوب در من گفتید تو چی دلت میخواد بگی. بنده هیچی، بنده در خدمتتون هستم هر گونه که شما مایلید گفتگو رو آغاز کنید. ما چجوری من یه اشاره بکنم بفرد. ما چون هفته گذشته صحبت کردیم، اگر بینندگان خوب عزیز مایل هستن میتونن هم احتمالاً بر روی آنچه که آرشیو تلویزیون اندیشه هست و یا حتی به همون رادیو همراه .com اگر مراجعه کنن، فیسبوک ما برنامه رو اونجا گذاشته و دوستان میتونن از اونجا بشنون. حتما توصیه میکنم بشنون. سپاسگزارم. دکتر چجوری ما میتونیم به هم نزدیک بشیم در این بحث؟ ها در بحث من نگران شدم. نه در جای دیگه نه. من میگم فقط برای شما چقدر در این مباحثه واقعا میتونیم از نظر پایه‌های فکری به هم نزدیک بشیم. و من هیچ کوششی در این جهت ندارم. من ترجیح میدم شما خودتون باشید، بنده هم خودم، و بگذارید هرچه من میخوام ببینم اصلا جایی وجود داره. ببینید ما در یه جاهایی با هم کاملا همعقیده هستیم. ما در این که نه من میدونم کجا، در اونجایی که با هم همعقیده نیستیم ما با هم همعقیده هستیم. حق با شماست دکتر جان. من معتقدم به این که کسی که این تزی که شما طرفداران مجازات لغو اعدام بهش معتقدید و برش پای می فشارید دوچار یه نقص اساسی است. حقوق قربانی رو شما ندیده می گیرید اصلا. چرا؟ اتفاقا حقوق قربانی وقتی به درستی دیده میشه که ما با انسان به معنی عامش برخورد کنیم. و بعد قربانی اگر زنده میشد معلوم نبود که بگه اون آدم رو مثل من بکشید، یا مثل برخی از جوامع که به مادر یا پدر اون آدم میگن که این کسی که فرزند تو رو کشت قاتل بود، تو هم بیا یک قاتل یک کسی دیگری باش. نه باتون هیچ موافق نیستم. ببینید شما یه فرضی رو بر این میگیرید که حق قربانی این است که اگر کسی پسر منو کشت، یا پسر من اگر زنده میشد، یا من که حالا پدرش هستم برم اون آدم رو بکشم، یا وادارم دیگرون بکشنش. و اسمشو شما حق میگذارید، من اسمشو حتما حق نمیذارم، اسمشو مجازات میگذارم. و بنابراین در چارچوب بحث مجازات به راحتی میتونم با شما گفتگو داشته باشم. ولی شما فرض رو بر این گرفتید که این یک حق است و چون حق است معلومه منم ناچار بازونو بدم. نه اصلا من سر این ترم نمیجنگم. ببینید یه دختر 15 ساله 16 ساله، یه بچه نوزاد مورد تجاوز قرار میگیره توسط یه آدم بزرگسال و بعدم کشته میشه، تیک تیکش میکنه نیست؟ پرسش من از جناب عالی و نکته‌ای که میخوام برای شما برسونم اینه، حقوق این بچه در کجا و چه جوری حفظ میشه و استیفا میشه؟ آخه اصلا بحث اون نیست. حقوق اون بچه که کشته شده رفته. اگر شما من بگید که یک کسی حق زندگی رو از او گرفته و حالا میخوایم اون آدم رو مجازات کنیم، من با شما بحث نرم. ولی شما به یک باره از این که یک کسی که با اون شکل و فرمی که شما فرمودید که بسیار آزاردهنده، اصلا دیوانه کننده است، یک کسی رو مورد تجاوز قرار میده یا کسانی رو و میکشه، همه اونا رو همه چیز رو ازشون گرفته،
حق حیات و زندگیشون رو، و بنابراین باید تنبیه بشه. ولی شما بعدن میخواید اون چیزی که نابود شده رفته رو از طریق مرگ یه آدم جبران کنید. من ارتباط اون رو نمیبینم. یعنی ببینید، اینکه حق اونا پایمال شده که ما با هم اختلافی نداریم، کاملا باهاتون موافقم، ولی با اینکه قاتل او رو بکشید، کاری ندارم به اشکالات فراوونی که این موضوع داره، قاتل او رو بکشید حقی داده میشه. یعنی بنابراین ما بعد از اینکه یک کسی آمد فرزند منو شکنجه داد و کشت، بعد از اینکه قاتل کشته شد، بنده حق فرزندمو گرفتم؟ آخه اسم این حق نیست. یعنی نه. چه فایده‌ای برای من نه یا شما تایید نگذاشتید بر اینکه تو میتونی بکشی و بعد هم از مجازات مرگ رهایی پیدا کنید. شما دومیش اختیار دارید. شما من بگید که من به کسی تایید بذارم که تو میتونی بکشی؟ کی؟ آیا کسانی که طرفدار مجازات اعدام نیستن معتقدن که آدما حق دارن بکشن و یا تایید میکنن مرگ رو؟ نه نه نتیجه اتفاقا درست مخالف مرگ که با اعدام نه نیست. آخه اون نتیجه گیری شماست. تازه اتفاقا به همون دلیل که مرگ رو و قتل رو اینقدر بد میدونن، با قتل دیگری بیشتر مخالفن. بنابراین کسی تایید نمیکنه. شما من میگید طرفداران نتیجه طبیعی این امر چیزی نه، نتیجه است نه طبیعی است دکتر، نتیجه مصنوعی شماست. چطور مصنوعی نیست؟ طرف شما نه اصلا حرفی ندارم، شما دارید این بحث رو میکنید. معلومه که نتیجه حرفای من اصلا مصنوعی هم نیست، اما ساختگیه. بحث من اون نیست، موضوع شما. ببینید وقتی که بحث راجع به عقیده شماست، ما راجع به اون صحبت میکنیم. این که بیاد سراغ عقیده متفاوت من که اصلا این گونه نیست، ابدا من موضوع اینجوری نمیبینم. اتفاقا خوشحالم که به این شما چه جوری نگاه میکنید. من خیلی ساده است، یه آدمی کار وحشتناک بیمارگونه غلط بد هر لغتی که شما دوست دارید، من الان به ذهنم نمیرسه، رو بذارید کرده. بسیار شما میخواید این آدم رو بر اساس یک قواعدی که اسمش اجرای عدالته، که در پشتش ماجرای دادن حق هر آدمی است به او، به یک اعتبار کاری ندارم با این تعریف که تعریف درستی نیست، بدید، اونم قبول. ولی شما میگید حالا بیایم بکشیمش و همه اینا با کشتن اون آدم اتفاق میفته و تحقق پیدا میکنه. بحث اونجاست که نه حقوق اونها بعد از کشتن قاتل به دست میاد و نه مسئله و مشکلی حل میشه. بعدم شما یادتون باشه هفته گذشته این کار رو کردید که شما از فرض بفرمایید 1 یا 2% این نوع موارد یه تصمیمی برای نه تنها 100% قتلها، بعدم برای همه انسانها در سراسر جهان میگیرید، چون همه که اینگونه نکشتن. حالا اگر یک کسی بر سر اشتباه در یه شرایط خاصی کشت، اون وقت شما اعدام نمیشه. نه خیلی خب، پس بنابراین خود شما هم با وجود مرگ یک آدم حتما قاتل رو مستحق مجازات اعدام نمیدونید. شک نیست. پس بنابراین یک گفتگویی است درباره این که جای درست ما در این مجازات، یادتون باشه همش کجاست کجاست، اونجاست که با هم اختلاف داریم. و الا شما به من میفرمایید در نظام اجتماعی برای نظم و نه غالب اوقات عدل، شما احتیاج به وضع قوانین و بعداً پذیرفتن مجازات یا قوانین یا حقوق جزا دارید برای که آدم ها رو تنبیه کنید، کاملاً با تون موافقم. ولی بحث من شما درباره نوعشه و درباره چگونگیشه. یعنی شما اونجا اشاره نمی کنید که همونطور که عرض کردم 2-3% قتل ها به این گونه غم‌انگیزیست که شما فرمودید، نه که بقیه شادی ها فرینه، ولی اتفاقاتی میفته، آدم ها در یه شرایطی که اصلا زمینه قبلی و بعدی نشتن دست به جرم و جنایت میزنن. ما داریم مجازات اعدام رو نمیگیم فقط برای این گروه، بلکه مجازات اعدام وجود داره، حالا برمیگرده به پرونده و قاضی. و بعدش هم شما این رو کنار میذارید که علل و عوامل این کار چیه، جنبه نادانی و بیماری و گرفتاری ها رو همه رو نادیده میگیریم به عنوان یه مسئول کاملا آگاهی که باید حالا مجازات بشه. از بعد میرید تازه سراغ مجازات، یعنی این راه رو براش پیدا میکنید و فکر باید از اون طریق یه جامعه ای پیدا میکنید که یک حق مقتول رو بهش میده و یه عدالتی رو در سطح جامعه یا حتی نظمی رو در سطح جامعه برقرار میکنه که هیچ مطالعه علمی اولی که یه بحث نظری است، دومی و سومی رو حتی در جهت نظم و عدل تایید نمی‌کنه. یعنی جوامعی که خیلی راحت اعدام می‌کنن، خیلی راحت‌تر آدما در زمینه‌های دیگه هم همدیگر رو می‌کشن و اصولاً اون خشونت به نوعی قانونی، خشونت فردی رو بیشتر موجب میشه.
همه جور میشه، اگر حتی ما نتونیم علیت رو در اینا ثابت کنیم، همبستگی رو میشه به راحتی نشون داد. یعنی شما بیاید جوامع رو به شدت مجازات هاشون، نه فقط راجع به اعدام، بگیرید بعدا نگاه کنید با میزان جرم و جنایتشون، شما کاملا کورلیشن منفی میدید. هرچی مجازات حتی مثبت دارید، هرچی مجازات بیشتر جرم و جنایت بیشتر، هرچی مجازات کمتر جرم و جنایت کمتر. اینو نه تنها تو جوامع مختلف، تو خود یه جامعه با تغییر جهت ها میشه دید. یعنی این رو شما میتونید در خیلی از مطالعات که نشون دادن قوانین جزا رو یه مقداری به هر حال مجازات ها رو در همه زمین ها، از دزدی گرفته تا هر چیز دیگه کم کردن، شما یه جامعه‌ای رو میبینید که در مسیر افزایش جرم حرکت نکرده. البته جرایم بالا، جرایم سنگین، برای جرایم کوچک یا تخلفات رو عرض نمی کنم، اون اتفاقا با نظر شما به مقدار زیادی نزدیکه، دلایلش هم از نظر روانی میتونیم تجزیه و تحلیل کنیم. بنابراین تمام این بحث و گفتگو برمیگرده به نتیجه، چون آنچه که در استدلالای شما هم دفعه قبل همین دفعه میشدید نتیجه بود که خب ما اگر این کارو نکنیم، یا الان فرمودید تایید میکنیم، معنی تاییدم این نیست که با تایید جرم جنایت کم میشه، با تایید به فرموده شما جرم جنایت بیشتر میشه. پس بنابراین کسانی که طرفدار مجازات اعدام هستن، فرضشون و حرفشون است که با این کار ما جلو قتل‌ها و جرم و جنایت رو میگیریم. خب این رو نشون نمیده. از نظر روانی هم میشه نشون داد که این نتیجه حاصل نمیشه، از نظر تاریخی هم میشه اینو نشون داد. و بعدم شما یادتون باشه همین بهانه ای میشه که برای موارد دیگری که اصلا به قتل ارتباطی نداره، به استفاده از مواد مخدره، به روابط جنسی نامشروعه، و بر برخی از کشورها به دلیل تفاوت‌های سیاسی یا تفاوت‌های مذهبی حکم اعدام و مرگ صادر بشه. یعنی شما در رو برای اونام باز میکنید، در حالی که اگر شما مفهوم مجازات اعدام رو که برای اون 1-2% قاتلینی که شما اونگونه توصیف میفرمایید برای شما کنار بگذاریم، شما یه دفعه هزاران نفر دیگر رو که بر اساس همون تعریف شما هم جایی برای کشتن ندارن میتونید نجات بدید. یعنی فرض کنید مجازات اعدام نباشه، شما چه میکنید؟ در هم اکنون در سراسر جهان سالی هزاران نفر محکومین سیاسی رو یا مذهبی رو یا به هر حال دگراندیش رو و آدمایی که درگیر جرم و جنایت های مثل استفاده یا فروش مواد مخدر شدن یا موارد مربوط به رابطه جنسی نامشروع، که حالا خود این رابطه جنسی مشروع و نامشروع یه بحث جدی روانی اجتماعی داره، اونا رو در حقیقت از مرگ نجات میدید. یعنی شمایی که این همه ناراحتید برای کشته شدن یادم که کاملا حق دارید، خب جلوی کشتار یه عده دیگه‌ای رو که برخی از اوقات کم گناه یا در مورد سیاسی و تفاوت‌های مذهبی و فرض کنید حتی آنچه که مربوط به تن فروشی اگر بشه نامشو گذاشت، جلوی قطعه مردم نمیدید بحثو بازش میکنید. خب به محدوده این رسید که اصلا مورد نظر من نبوده. ببینید آقای دکتر، من دارم میگم شما میتونید برای اینکه این تصریح به وجود نیاد تعریف موارد اعدام رو به طور مشخص در قانون بگذارید. خیلی ساده، شما میفرمایید اگر کسی یه مثلا فردی رو مورد تجاوز قرار داد و او رو تکه تکه کرد و کشت، شما اگر یه کسی من چند نفر یا چندین نفر رو کشت و بعدم چنین و چنان اون رو اعدام میکنید، بنابراین شما برفرض که اینو بگید، ولی باید در رو بر روی همه چیزهای دیگه ببندید. خب اون خیلی خوب، بنابراین اگر شما قانون گذاری تو تعیین کننده، بنده میتونم مورد شما رو بپذیرم. علت چم این است که از مرگ یا اعدام هزاران نفر امروز ما جلوگیری میکنیم و آخر کارش مثلا 100 نفر که این جرائم رو مرتکب شدن اعدام میکنیم. خیلی با تو نمیخوام اینجا مخالفت کنم، علت چه مرز میکنم چرا؟ برای که من بحثم یه چیز دیگه است و اون بحث این است که یادتون باشه تمام این گفتگوی من شما دوره یه محور میچرخه که ماجرای مجازات یه عمل انسانی اخلاقی عادلانه است، منصفانه است، به حق مرتبطه. اونجا جای گفتگو بسیاره، یعنی مسئله پانیشمن و مجازات. ببینید جناب فروزنده، بذارید مقدمه رو چیدین ولی نتیجه میخوام نتیجه شو بگم. ببینید تمام این گفتگویی که شما اشاره فرمودید، منم به دنبال اون حرکت کردم، یه فرضی میگیره که مجازات عدالته، مجازات نظمه، مجازات
حقه، مجازات راه اصلاح مردمه، جامعه مجازات راه برقرار کردن نظمه، مجازات راه استقرار همین. خب اینا هیچ کنش درست نیست، اشکال کاریه. یعنی ببینید، خب اینجا بحث اساسیست، یعنی گفتگویی که من چرا هی تأکید کردم که آنچه که شما میفرمایید برمیگرده به موضوع مجازات، ولی خود مجازات یه مسئله جدی است. علت چم این هست که پایه بحث عدالت و انصاف و حق و انسانیت و حرمت و شرافت اساسش برمیگرده به یه گفتگوی کلیتری که اسمش اخلاقه، مورالیتی، یعنی اون پایه هاست. یعنی بحث میاد در زمینه اخلاق. و حالا صرف نظر از بحث مجازات، شما نگاه کنید به مطالعاتی که ظرف 40 سال 45 سال گذشته ابتدا بواسطه لارنس کولبرگ و بعداً بواسطه بیش از 20 نفر از بهترین متخصصین در سطح جهانی انجام گرفته و به دو تا جنبه اشاره کردن که اگر مایل باشید من یه توضیح میدم، ولی هر جور برمیاد. و اون توضیح این است که انسان در زمینه‌های مختلف رشد میکنه. من انسان رو در 7 زمینه در مسیر رشد میبینم: رشد بدنی مثل بچه 3 ساله تا 5 ساله، رشد روانی اجتماعی سایکوسوشیال، رشد احساسی عاطفی جنسی، رشد شخصیتی پرسونالیتی، رشد روابط اجتماعی یا ریلیشنشیپ. اما دو تا رشد مرتبط به همند، یکی رشد عقلی یا ادراکی کاگنیتیو و یکی رشد اخلاق یا مورالیتی. امروز از نظر علمی میدونیم که رشد عقلی چگونه صورت میگیره. ژان پیاژه اینا رو به ما داده، مراحلش رو از تولد تا 18 یا 22 سالگی میشناسیم. مرحله فرمال اپریشنال استیج رو که 18 سالگی است میسازیم، میشناسیم. پست فرمال اپریشنال استیج هم باهاش آشناییم. بنابراین انسان یه رشد عقلی داره، رشنال مایند تینکینگ ریزنینگ، از تولد تا 22 سالگی. درست مطالعات علمی بدون که بحث اعدام اینا باشه اومدن نشون دادن که یه رشد اخلاقی هم کنار این قرار داره، یعنی درست از تولد تا 22 سالگی هم یه چیزی به اسم مورالیتی و اخلاق در انسان‌ها رشد پیدا می‌کنه. آنچه که گفته شده اینه تا 4 سالگی کودک انسانی اخلاق نداره، کودک مهربونی به اون صورت نداره، کودک یه برداشتی از برابری و نبودن تبعیض داره ولی مفهومی از عدالت نداره. بین 4 تا 7 سالگی رشد اخلاقی میگه ما از ترس و تنبیه کار بد نمی کنیم، یعنی fear and punishment. یعنی آدم ها بین 4 تا 7 سالگی از نظر رشد عقلی فقط چیزی که می ترسونه، که حرف شما هم به نوعی تایید میشه، اینه که وقتی بترسند و تنبیه بشه. بین 7 تا 10 سالگی از احتیاج و نیازه، یعنی من به این دلیل خوب رفتار می کنم یا مثلا حقیقت رو میگم که محتاجم، فکر کنم اگر دروغ بگم رابطم با شما به هم بریزه، فردا که از شما کمکی میخوام از افتش بر نمیاد. بنابراین گفته شده بین 7 تا 10 سالگی رشد اخلاقی رشد احتیاجه، 10 تا 12 سالگی رشد آبروه. یعنی من و شما تا 12 سالی که در حقیقت کانکریت اپریشنال استیج از ذره عقلی هست به 3 دلیل کار خوب میکنیم: ترس، تنبیه، احتیاج و آبرو. اما بین 12 تا 14 سالگی آدمی که رشد اخلاقی داره به قانون اهمیت میده. مهمم نیست چه قانونی، قانونه. و همینجاست که شما در کشورهای پیشرفته میبینید اهمیتی مردم برای قانون قائلن، در حالی که مردمان در کشورهایی که از نظر هوشی و عقلی عقبن به جنبه‌های دیگه نگاه کن. بین 14 تا 18 سالگی اون چیزی که بهش میگن fair law، یعنی قانون عادلانه و منصفانه، نشان دهنده رشد اخلاقی است. همینجاست که آدما برمیخیزن و مسئله انقلابات رو موجب میشن، یعنی پیرو قانون نیستن، به دنبال قانون عادلانه و منصفانن. و بین 18 تا 22 سالگی رشد نیاز انسان هست به مسائل اخلاقی و انسانی، یعنی humanistic and moralistic principle. یعنی آدما بین 18 تا 22 میستن برای حقیقت، میستن برای آزادی، میستن برای عدالت. مصلحت و منفعت خودشون هم مطرح نیست، برای که روزی که شما میگید اصول اخلاقی یعنی بایدی که این بایدها پذیرفته شدن و انسان بر مبنای اون عمل میکنه. شما اگر پسرتون هم آمد خدمتون و گفت با همسرم چنین مسئله و مشکلی داشتن، شما اگر رشد اخلاقی داشته باشید با واقعیت کار دارید، با حقیقت کار دارید، با انصاف کار دارید، با مهربونی کار دارید، با حرمت کار دارید، با آزادی کار دارید. و ممکن آخر کار بعد از شنیدن نظر پسرتون و عروستون برگردید بگید پسرم
اینجا تقصیر توه و اشتباه با تو، چون نظر شما رو خواستن و عروس دختر عزیز من اینجا تقصیر توه. چرا؟ برای که عادل و منصفی. ولی اگر شما نباشید چه میکنید؟ جانب پسرتون رو باید بگیرید. شما باید اون دختر رو بکوبید. اگر همه حقیقت با اونه و پسر شما بدترین ها رو کرده، شما به عنوان پدر باید از اون جانب داری کنید. چرا؟ برای که به اصول اخلاقی شما پایبند نیستی، شما در اون مرحله نیستی. حالا مطالعات علمی جناب فروزنده نشون میده، همه جای دنیای نشون داره، صرف نظر از عامل فرهنگی، که شما به من بگید رشد عقلی آدما کجاست، به شما میگن با مفهوم عدالت شما چگونه برخورد میکنید. یعنی چی؟ یعنی آمدن هزار تا سوال که جنبه اخلاقی داره مطرح کردن و به آدما که قبلا ارزیابی کردن از نظر رشد عقلی کجا هستن، یا به بچه های عادی که فکر کردن اگر 12 سالن 12 سالن، 14 سالن 14 سالن، اگر 8 سالن 8 سالن، و بهشون سوالا رو دادن و بعدا متوجه شدن هیچ کس رشد اخلاقیش بالاتر از رشد عقلیش نیست. هیچ کس. یعنی رشد اخلاقی آدم ها همیشه مساوی یا کمتر از رشد عقلیه، و بنابراین اگر عقل نباشه از اخلاق خبری نیست، و اینا دم در تاریخ میشونه داد هم اکنون. مثال عرض میکنه، آمدن به یه مقدار بچه 6 تا 14 ساله، و این تحقیق رو اگر بگم تو 50 کشور بیشتر انجام دادن، با فرهنگ‌های متفاوت، با باورهای دینی مختلف، و جواب همه جا یکی بوده. اگر به بچه‌های 6 تا 14 ساله سوال‌هایی رو بدن، نمونه‌اش عرض کنم چون خیلی این جالب‌ترینشه، مادری با 4 تا بچه‌ش بیرون میره و برای اینا بستنی می‌خره، به بچه‌هاش میگه بچه‌های من مواظب باشید این بستنی‌ها شله نیفته، یکی از بچه‌ها اشتباه می‌کنه و بستنیش می‌افته، آیا مادر درسته که بره برای اون بچه‌ای که بستنیش افتاده یه بستنی بخره بهش بده؟ بچه‌های 6 ساله یه دی گفتن نه، می‌خواست نکنه. 7 ساله یه دشون گفتن نه، مادر نباید بخره. ولی از 8 سال به بعد همه بدون استثنا گفتن بله، مادر بره و برای بچه یه بستنی بخره. اصلا تردید نکردن همشون. دوم، آمدن گفتن مادری با 4 تا بچه‌ش بیرون رفت و برای اینا بستنی خرید، گفت مواظب باشید نیفته. یکی از بچه‌ها مواظب نبود، بستنیش افتاد. آیا درسته مادر یه چهارم از این، یه چهارم از اون، یه چهارم از اون بگیره، کمی بشن 3/4 بدن؟ بچه‌های 6 ساله 7 ساله گفتن نه، برای چی بستنیش رو اینا که بازه بودن بدن. از 8 ساله دودلی بوده، ولی از 9 ساله بعد همه گفتن بله. یعنی مطالعاتی از این قبیل نشون داد که ماجرای مجازات کردن آدما به خاطر تخلف آشکار که توش اصلا بحثی هم نبوده، کاملا برمیگرده به رشد عقلی و برمیگرده به رشد اخلاقی، و اینا نشون دهنده این است که ماجرای مجازات موضوع آدمی است که توی 12 سال اول، اگر نه بین 4 تا 7 سالگی مونده، به بیان دیگه اگر اون رو با عدالت یکی بدونه، اگر اون رو درست اخلاقی و انسانی بدونه، و به اینجاست که شما نگاه کنید به جوامع، تا برمیگید بگید این مسئله مشکل داریم، میگن بکوبید، بزنید، بگیرید، زندان کنید، چرا اینقدر وقت صرف میکنید؟ معلومه مجرمه، معلوم تبهکاره، شرشو بکنید، بگذاریدش کنار، بهتره نباشه. یعنی نگاهیست که یک از تنبیه میاد، دوم خود اونا میترسن، میگید چرا این کارو بکنیم؟ خب بقیه هم این کارو میکنن، مردم متنبه نمیشن، مردم باید درس بگیرن، و به همین جاست که در این جوامع حتی یه نفر رو میگیرن برای که بقیه حساب کار خودشون رو بکنن، و شما میبینید در طول تاریخ و همکنون کاملا میشه تو جوامع این رو به راحتی نشون داد که موضوع مجازات است. همین رو نگاه کنید شما تو پدر و مادر در رفتار با بچه هاشون، پدر و مادری که تو اون مراحل پایینی هست بچه رو تنبیه میکنه. من رو خط رادیو تلویزیون که با 22,000 نفر حرف زدم، اگر 2,000 تاش راجع به تنبیه بچه‌ها بوده، شما 500 تاش رو می‌بینید پدر و مادر با بی‌رحمی گویی مجازات راه تربیت و راه درسته و هیچ چیز دیگر به حساب نمیارن، بچه‌ها رو تنبیه کردن. در حالی که شما در بسیاری از جوامع اگر برگردید بگید که پدر و مادری بچه رو تنبیه فیزیکی کردن یا حتی کلامی کردن، یه دو جا میخورن که چیکار دارن میکنن، نه خاصیت تربیتی داره، نه ماجرای ارتباط درست کنه، نه از آدم انسان بهتری میسازن. تو اون جوامعی که ترس و تنبیه جامع فروزنده، مثل کشور خود ما، یکی از گرفتاری‌ها این هست که ما فکر میکنیم از طریق تنبیه یه پیام به بچه میدیم که تو بدی، و فرض غلط ما اینه که وقتی به یه آدمی گفتی تو بدی، از این بعد کار خوب میکنه، در حالی که همه مطالعات نشون میده روزی که به من و شما گفتن تو خوبی، کوشش میکنیم بهتر باشیم،
و کمتر بدی میکنیم. و روزی که شما من گفتی تو بدی، من راحتتر بدی میکنم و کمتر خوبی میکنم. بنابراین همه اینا به صورت یه مجموعه در بیاد. اینی که عرض کردم وقتی که شما ماجرای مجازات اعدام رو مطرح میکنید، من یه گوشه چشمی از نظر روانی و اجتماعی به مسئله اخلاق و در این زمینه مهمترین اصل اخلاقی در طول تاریخ و همکنون عدالت دارم، که این رو چگونه میشه با اون مرتبطش کرد، مخصوصا وقتی که شما به عنوان یه آدم جامعه شناسی که از مسائل روانی اجتماعی خبر دارید با یه انسانی روبرو هستید که در حالی که آزادی داره و در حالی که مسئوله، اصلا اون رو رد نمی کنم، ولی این موجود تحت تأثیر شرایط ارثی و محیطی به این گونه شکل و فرم گرفته و فقط در حد محدودی آزادی عمل داره، نه کاملا. یعنی من و شما در یه چارچوبی به عنوان انسان هر جای که هستیم 2% اینجا 5% اونجا 10% اونجا آزادی داریم، ولی همه جا ما آزاد نیستیم که بعداً مسئولیت داشته باشیم، در حالی که برخوردی که ما با افراد میکنیم اینه که شما آگاهید، دانایید، مسئولید، حالا در مقابلش باید مجازات بشید. بنابراین بدونی که من وارد بحث مجازات اعدام بشم که نظر من جنبه دیگری داره، اصولا چون اشاره فرمودید در آغاز کار، معلومه من با مجازات مسئله دارم. حتی به مطالعات نگاه کنید، یک انسان از طریق مجازات و تنبیه اگرم به کاری که نمیخواد وادارش کنید 10 جای دیگه شو خراب کردید، در حالی که از طریق تشویق میشه این کاری کرد. شما نشون بدید یک حیوان رو در این سیرک ها به یک کار غیر عادی واداشتن از طریق تنبیه، همه رو از طریق تشویق بوده. شما نگاه کنید به قاعده تشویق و تنبیه که شهری مانند لاس وگاس آمده قاعده تشویق و تنبیه انسان رو از طریق پاداش رو انداخته، از 100 نفر که بیرن لاس وگاس بیش از 95 نفرشون پولاشون رو میبازن، 90 نفرشون هم تا آخرین دلارشون بر اساس تشویقه. یعنی شما هر وقت بازی میکنید دارن به شما تشویقتون میکنن برای که پولای بیشتری رو ببازید، در حالی که با چشم خودتون میبینید و بر اساس قانون احتمالات میدونید که آد به نفع کازینو نه شما، ولی با وجود این بازی میکنید. چرا؟ برای که عامل تشویق کار میکنه. یعنی اگر پدر و مادرای خوب عزیز در سراسر جهان به اندازه مثلا صاحبان کازینو در لاس وگاس اصول تربیت انسان رو و چگونگی برخورد درست با انسان رو و در کودکشون میدونستن، ما اصلا 1/100 این مشکلات در سراسر جهان نمیداشتیم. بنابراین علت این که من پشت اون عقیده و نظری که شما اشاره فرمودید، حالا به گونه که شما توصیف فرمودید، ایستادم، برای که اصلا من با کل مجازات مسئله دارم، با اینکه این مسئله رو نه تنها در بلند مدت، حتی در کوتاه مدت حل میکنه. شما نگاه کنید به میزانی که مجازات ها بیشتر میشه، جرائم افزایش پیدا میکنه. اصلا خود اون موضوع رو عرض نمیکنم. اینو نمیگم که وقتی شما یه جایی اومدید اعدام کردید، یا آدمی که دو دل هست بیشتر میکشه برای که فرار کنه، برای که میدونه اونجا گیر میفته، در حالی که هنوز اگر مسئله اعدام نباشه احتمال داره به ماجرا اینگونه نگاه نکنه. نمیگم همه، میگم یه درصدی. بنابراین حتی اون هم مسئله جرم و جنایت رو حل نمی‌کنه. به همین دلیل که شما در یه مملکتی مانند امریکا که قانون مجازات رو بیشتر ایالت‌هاش دارن، در مقام مقایسه با یه کشوری حتی مثل انگلستان با همه گرفتاری‌هاش، میزان قتل مرگ در این کشور 200 برابر انگلستان، 200 برابر. و اینا نشون دهنده این است که ماجرا به مجازات و اینا مرتبط نیست. ایالت‌های امریکا هم رفتن توی مجازات اعدام، قتل حذفش کردن، از سال 1976 شروعش کردن تا به امروز آمدن. هیچ مطالعه علمی، نه مطالعه نظری که من طرف دارم یا مفهم، شما نشون بدید، اونم صدها مطالعه عکسش آمده که نقشی نداره، نه برای به تأخیر انداختن جرم و جنایت، نه در جهت کاهشش، نه نتیجه و فایده اجتماعیش، نه این که اصولا دوروبری ها حتی خانواده مقتول بعد از اون احساس خوب و راحت بکنن. به همین جهته که در بسیاری از نقاط جهان فریاد بخشش بخشش، فریاد شفاعت شفاعت بیشتر شایع هست و رایجه تا کشتن کشتن. اونم تازه همطور که عرض کردم، من اصلا موارد استثنایی که شما بیان میکنید رو نفی نمیخوام بکنم، ولی با استثناء قاعده و قانون کلی ساختن به همون اندازه خطرناکه که من و شما بخوایم موضوعهای دنیا رو با استثناءات به گونه مطرح کنیم یا بخوایم از اون طریق حلش کنیم. به همین جهت که من نگاه میکنم به هزاران قتلی که اتفاق افتاده و
و به این نتیجه میرسم که شما به نظرم تا حدود موافقی داره درصدش فرق کنه. از این 1900 تا شی بس اصلا تو اون چارچوبی که شما خود اعدام کنید بر اساس حتی نظر خود شما هم قرار نمیده، ای بسا خیلی بیشتر. و به همین جد است که یه گفتگو سر اون 50 تا 100 تای آخره که شاید حتی در یه تحلیل به 5 تا 10 تام نرسه، اما وجود یه چنین حکمی همیشه میتونه مسئله آفرین باشه. شما میخواید تو قانون بگذاریتش، بگذاریتش، ولی باید بدونید جز در موارد استثنایی بهتر ازش استفاده نکنید. و بعدم همونطور که عرض کردم، با وجودی که میدونم این حرف شاید به نظر کمی تند بیاد، خیلی هم باش موافق نباشن، من معمولا کسانی که طرفدار اعدام هستن و میخوام خواهش کنم یکی از این اعدام ها رو هر جور که خودشون دوست دارن انجامش بدن، اون وقت من یکم بیشتر مطمئن میشم که این رو یه مقدار واقعا با احساسشون هم بیان میکنن، در حالی که ممکنه با عقل و استدلالشون یه جور دیگه نگاه. ببین جناب دکتر، من از بیاناتون لذت بردم، اما روشنه. ببینید، شما با اصل مجازات مسئله دارید. بله، یعنی بردید قضیه رو در یه جایی دیگه قرار دادید. حتما. پایه بحثو پایش اونجاست. شما اگر به فرض اگر فرض رو جناب فروزه، اصلا نظر غلط من درست که مجازات، نه اون که نظر من نیست، مجازات درست نیست، موضوع اعدام منتفی است، بنابراین پایه اونه. اگر ما اومدیم مجازات رو به عنوان راه حل موضوع و مسائل دونستیم، اون موقع میتونیم درباره کم و کیفش در چه شرایطی با چه قواعدی بشه. شما یک بحث فلسفی، یک بحث علمی، یک بحث روانی رو دارید مطرح میکنید. بله، نه اولیش، اما بعدیش، نه فلسفی، ربانی نشوید. ببینید، ولی این یک راه حل، چون خودتون گفتید با مسئله مجازات مسئله دارید. حتما. درست؟ رای. این یه چیز پراگماتیک نیست که برای من که مثلا فرض کنید مسئول دستگاه قضایی یک کشوری هستم بتونه کمکم بکنه برای برخورد با انحرافات اجتماعی، تخلفات اجتماعی، جرم و جنایت. ذره ذره این کار، شما بیاید 10% 10% هر سال مجازات ها رو تخفیف بدید. 10 سال رو مثلا بکنید 9 سال، بعد 9 سال یه ذره بیشتر، 10% تد به صورت یک دست برسونش، بعدن به یه سال. من فکر نمی کنم میزان جرائم تغییری بکنه، ولی شما چند تا کار بکنید، چون هفته شما تجربه یعنی تحقیق علمی رو این نداری، فقط فکر نمی کنید. نه حتما داریم قربان، نشون میده وقتی شما مجازات رو در همه زمین های کمتر کردید، جرائم افزایش پیدا نکرده. کشورها رو میشه مقایسه کرد، خود کشورها رو با خودشون. شما حتی به آلمان شرقی و آلمان غربی نگاه کنید که تفاوت داشتن. شما مجازات های دوتا رو نگاه کنید، بعد از اینکه آمد آلمان شرقی اومد تو آلمان غربی، 30 سال در اون بهش زندگی کردن، اومدن تو جهنمی که آلمان غربی داشت، شما نگاه کنید میزان جرم و جرایم چه بود. شما الان نگاه کنید به کسانی که دارن از روسیه میان به نامهای مختلف در سراسر جهان، شاید در شهر لس آنجلس بدترین گنگ ها مربوط و متعلق به اونجا، برای که مجازات ها سخت و سنگین بوده. شما نگاه کنید به داستان کره شمالی و جنوبی. شما ببینید، آخه یه جوری باید ما ملاک داشته باشیم برای این مسئله مجازات. کدوم جامعه رو شما امروز میبینید که بر اساس این برخورد داره اداره میشه؟ یعنی جامعه‌ای که شما دارید میفرمایید که به جای مجازات توسعه انسانی رو باید ملاک قرار بدیم، رشد انسانی رو مورد توجه قرار بدیم، توسعه اخلاق در جامعه رو باید مورد توجه قرار بدیم. نه من چه حرفم این نیست، من حرفم اینه که اونا که ما هم موافقیم. شما ممکنه فکر کنید در سراسر جهان یه کسی حتی پیدا میشه یا هستالی که میفرمایید با اینا موافق، شما با همه این حرفا موافقی، فقط مسئله این است که ماجرای اصلی و اساسی سر مجازات است که ما اختلاف داریم. و الان من به شما میگم شما نمیخواید انسان رو از نظر اخلاقی، شما دارید در واقع منو میبرید به طرف یه نوع مدینه فاضله. اصلا مدینه فاضله نیست، ببخشید، اون فاضلابی که تا به حال داشتیم، نه مدینه، فاضلابی که داشتیم توش انتقام بوده، توش قصاص بوده، توش به قول گاندی چشم در مقابل چشم میگو اگر این کار بکنیم یه نفر بینا در جان پیدا نمیشه. اون بوده، تاریخ تجربهش هم کردیم. شما من بفرمایید در طول تاریخ با این مجازات های سخت و سنگین ویرانگر نابود کننده، اصلا نمیخوام بگم کجا، بعد از یه مدتی بعد از اجرای مجازات ها عدالت برقرار شد. چند تا کشور رو میتونید به من معرفی کنید که در جهت نظر شما دارن جلو میرن؟ بسیاری از کشورهای اروپای شمالی، شما بلژیک و فنلاند و دانمارک و نروژ و سوئد و
اگر اینه چجوری ما در نروژ یه دفعه یه قاتلی رو پیدا میکنیم که 72 نفر رو در چند دقیقه قتل کنه؟ پس برسونه. شما ببینید جناب فروزنده، شما که نمیتونید درباره یک آدم در یک کشور چند میلیونی صحبت کنید و این معناش این نیست که قانون و قاعده رو یه بیماره. نه اصلا بیاد مجازات اعدام اونجا نبود، اصلا شکنجه و تیکه تیکه بود. از نظر شما اون آدم قتلی میکرد؟ قربونتون بهت انصاف داشت باشی. اصلا فرض بر این در اون کشور شما دکتر. خب پس اون ارتباط به مجازات نداره. شما نسب کنید. شما من میگید که جرم و جنایت در جان به بدترین صورت ممکنش در هر شرایط اتفاق نمیفته. میگم 100%. به من کسی که با مسائل روانی آشنا هستم، آمارا نشون میده 2 در 1000 مردم اشکالات سنگین مغزی و روانی دارن که از شکنجه و کشتن دیگران لذت میبرن. من با تو موافقم که بحثی ندارم اونجا. 2 در 1000. من توی سیدیم آوردم شخصیت ناسالم، اینا آمارا نشون میده. ولی اشکال کار این است که به خاطر اینا شما بقیه هم برید اعدام میکنید، با اعدام هم اینا مشکلشون حل نمیشه. در اون کشوری که شما میفرمایید اگر نه تنها مجازات اعدام بود، مجازات تکه تکه کردن آدم در صورت زنده بود و بعد نمیدونم آتش زدنش بود، باز از نظر من اون آدم این کارو میکرد. اون به این دلیل این کارو نکرد که مجازات اعدام در اونجا نبود. او به این دلیل کرد که یه بیمار کامل روانی است که در یک کشور سالم هم میتونه اتفاق بیفته. ولی شما به عنوان یه جامعه شناس با مسئله فرد که نمیتونید مسئله رو حل کنید. شما من نمیخوام با مسئله، شما با اصل مجازات مخالفت دارید. به طور کلی بله، به عنوان راه حل مسئله است، در حالی که مسئله رو برای نظم اجتماعی میپذیرم. ولی تو ادامه فراموش کنید، شما با اصل مجازات مخالفت دارید. من مخالفت با اصل مجازات مخالفت به اون صورت ندارم، ولی با شدتش دارم و بعدن یه مقدار ارزیابی درست در مقابلش. به همین جهت است که شما من بگید مجازات عبارت از اینه که کسی رو حقوقش رو کم میکنید، از یه چیزی محرومش میکنید، همون کاری که با بچه ها میکنید. مجازاتی که تو بچه ها کار میکنید چه جناب فروزنده؟ ما 4 جور برخورد با کودک داریم: پوزیتیو رینفورسمنت، نگاتیو رینفورسمنت، پوزیتیو پانیشمنت، نگاتیو پانیشمنت. ما امروز از نظر علمی تنها راهی رو که برای مجازات کودک و برای فایده داره بهش میگن نگاتیو پانیشمنت. نگاتیو پانیشمنت یعنی محروم کردن کودک از چیزی که دوست داره ولی براش ضروری و حیاتی نیست، که نمونهش تایم اوت بهش میگیم. پسرم چون رفتارت خوب نبود 1 ساعت نمیتونی با قطارت بازی کنی. دخترم به خاطر اینکه برخوردت خوب نبود 2 ساعت عروسکی تو ازت میگیری، نه قضاشو نمیتونید بگیرید، تو اتاقم نمیتونید تو بفرستیدش، برای که در اونجا پازیتیو پانیشمنته. آخه اینا رو از نظر علمی روش انقدر کار کردن که ما توش تردید نداریم. شما من بفرمایید مجازات شما یا نگاتیو پانیشمنت میخواد داشته باشیم، من مسئله نیست. ولی کاری که شما میکنید نه مجازات ادام، این مجازات های دیگر هم اینا پازیتیو پانیشمنته. هیچ مطالعه نشون نمیده. من روی تخته می نویسم از 1000 بار که یه پدر و مادر کار میکنه، 900 دفعش باید پازیتیو رینفورسمنت باشه، 9 دفعش نگاتیو رینفورسمنت باشه، 1 دفعش پانیشمنت باشه، 90 دفعش نگاتیو پانیشمنت باشه. اونایی دل دون خواست بریم راجبش صحبت کنم. دکتر هلاکویی به جای بحث درباره مسئله اعدام، قضیه رو برد به مسئله بسیار کلی مخالفت با مجازات و ترک کرد که اصولاً با مجازات مسئله داره و توضیحات مفصلی رو هم دادن و منم خوشحال شدم که توضیحاتشون رو فرمودن. قضیه حل نشد و من با افهامات بیشتری این برنامه رو ترک میکنم. نمیدونم بر سر شما چه آمد، ولی به هر حال توضیحات دکتر هلاکویی بسیار با ارزش بود. شاید هم این برنامه رو با هم ادامه بدیم. سپاسگزارم از تشریف. البته اگر شما قصد مجازات نداشته باشید من مسئله باش ندارم. سپاسگزارم. قربون تو برم. خیلی متشکرم. لطف کردید که تشریف. هر جا که هستید لبهاتون پر لبخند، دلهاتون شاد و روزگار به کام.